هفته اینو خراب می‌کنیم. بعدش جای اینجا میریم پله‌های جدید می‌سازیم. با ما همراه باشید. تموم شد.
برده بودم ها. برده چی؟ اصلا شما قسمت آبیاری رسیدیم. اما تو محیط بستم صدا بیشتر بود. بس دیگه ندارم دیگه. تمام، پایان پروژه تموم شد. صافکاری کن ببینیم.
اگه تا اینجا با ما همراه بودی، خوشتون اومده، لایک و سابسکرایب یادتون نره. ما نیازمند حمایت شماییم به خاطر اینکه بتونید بیشتر از این بریم جلو. دمتون گرم.